شنبه 7 دسامبر 17 آذر ما در خدمتتون هستم. بریم ببینیم امروز جهت بیت کوین میتونه به چه سمتی باشه و حالا که تعطیل شده بازار جهانی ببینیم بیت کوین میتونه نوسانیات داشته باشه واسه ما یا نه. من قبلش فقط بخوام اخباری که ما توی کانال تلگرامیمون میذاریم، چه توی فارکس چه توی کریپتو، واسهتون یه بررسی داشته باشم. اگر میخوایم از جدیدترین اخبار مطلع بشین همراه با تحلیل، حتما برین توی کانال تلگرامی ما عضو بشین. اونجا ما نه تنها اخبار رو پوشش میدیم، اخبار مهم، اخباری که روی بازار و مارکت تاثیرگذاره، نه حالا اخبارایی که بی هدف باشه. حتما میتونید عضو بشید و از تحلیل‌ها و اخبار استفاده بکنید. ما یه سری هشتگی توی حالا کانالمون داریم به اسم جنگ کریپتویی، اینکه پادشاه و تاج بیت کوین مثلا برای کی میشه. کلی از کشورها بعد از حالا این اتفاقات و این جریاناتی که افتاده سعی دارن که توی کریپتو برای کشور خودشون قانون بذارن، دولتی رو تشکیل بدن. دیروز جمهوری چک، پارلمان جمهوری چک با اکثریت آرا اعلام کرد که نگهداری بیت کوین به مدت بیش از 3 سال رو از مالیات روی سرمایه معاف میکنه. خب این یه خبر خیلی مثبتی میتونه باشه. بعد یه خبر دیگه هم داشتیم که تقریبا میتونه بد باشه واسه ما. کمیسیون بورس اوراق بهادار آمریکا یا همون سک به 2 تا از 5 شرکت که متقاضی ارائه ETF سولانا بودن گفته که درخواست اونا را رد میکنه و دولت فعلی آمریکا هیچ درخواست جدیدی برای ETF های رمزارزها قبول نمیکنه. بعد از اون ما یه خبر دیگه یا داشتیم روی دوباره سری پست‌های جنگ‌های کریپتوییمون. ایالت فلوریدا آمریکا میخواد 185 میلیارد دلار ناقابل از صندوق بازنشستگی این ایالت رو روی بیت کوین سرمایه گذاری کنه. هم بیشتر اخبار روی کریپتو مثبت میتونن باشن، چه بلند مدت چه کوتاه مدتش. و دیروز ما دیدیم که اتریوم سقف جدیدی زده، به 4000 دلار رسید و خب واسه اتریومی که asset دوم میشه توی کریپتو، دارایی مطمئنیه بعد از بیت کوین، خیلی اتفاق مثبت خوبیه. جا مونده بود از بیت کوین که حالا داریم میبینیم اتریوم هم بالاخره داره حرکتش رو میکنه. اخبار مهم تقریبا داره تموم میشه. یه خرید جدید بلک راک هم میتونیم بهش اشاره کنیم که صندوق سرمایه‌گذاری بلک راک دیروز تقریبا 751 میلیون دلار بیت کوین دیگه خریداری کرده و حالا کل مجموع دارایی بیت کوینش به 50 میلیارد دلار رسیده. از روندی که حالا اون اوایل شروع میشد، یعنی بتونم بگم از اوایل 2023 یا آخرای 2022 بلک راک خریداشو پله پله شروع کرده تا الان هم که 100,000 تا شده. بلک راک همچنان خرید داره میزنه روی بیت کوین. این میتونه خب مثبت باشه، قیمت بیت کوین ها رو به بالا حرکت بده، اما بعد دید پشت پرده این قضایا چی میتونه باشه. یه سر بزنیم به اینکه ببینیم آلت سیزن شروع شده یا داره تموم میشه. اینور ما توی ساله آپریل 2021 داریم میبینیم که آلت سیزن ها حالا اون نمودار تا 98 تا بالا رفته، یه دفعه شارپ نیومده پایین، قبلش تا 90 تا اومده، دوباره تا 98 تا رفته، تا 84 تا اومده، 92 تا، 98 تا و همینجور بازی کرده و بعد یه دفعه ریخته. دوباره توی آگوست 2022 هم میتونیم اشاره کنیم که تا 86 تا، 90 تا یا بالاترش هم حتی 96 تا هم رفته و دوباره رو به پایین حرکت کرده. جانوری 2024 هم تا اینجا میشه تقریبا بالای 80 تا حرکتی داشته. بخوام دقیق بگم آره تا همین بالای 80 تا نزدیک 90 تا حرکتی داشته، ولی خب نتونسته، 85 تا میشه، نتونسته بالاتر بره و به پایین حرکت کرده. الان اگه ببینیم تا 88 تا رفته و الان روی بازه 86 داره رنج میزنه. این میتونه دو تا دلیل واسه ما داشته باشه، اینکه فعلا آل سیزن ما میتونه تموم بشه تا حدی، دوباره بیاد رو به پایین حرکت کنه و ما ببینیم که بیت کوین و حالا اتریوم بخوان حرکتی داشته باشن، یا نه بخواد مثل سالهای قبل مثلا مثل 2021 و حالا 2022 تا 98 تا 92 تا بالا بره و بعدا رو به پایین حرکت بکنه. اینا فعلا نمیشه تصمیم گرفت نسبت بهش، ولی میتونیم در نظر داشته باشیم. چارت هفتگی بیت کوین از دیروز تا حالا هیچ تغییری نکرده، همچنان همون چیزی که من دیروز توی تایلند بهتون گفتم برقراره. نسبت به شرایط باز کردن پوزیشن روی آلت کوینایی که جا موندن که به غیر BTC سعودی ان نسبت به توتال 3 بعد دامیننس بیت مثبته. خود بیت کوین اگه موقعیتی داد میتونید باز کنید، ولی ممکنه آلت کوین موقعیت بهتری رو بدن. چینوش گارد خطوط سعودی، شیب سعودی یه فاصله افتاده، انتظار اصلاح هست.
اگه اصلاحی در کار باشه. بریم یک روزه با هیکنشی بخوایم یه بررسی بکنیم. هیکنشی اینجا داره روند صعودی بسیار ضعیفی به ما نشون میده نسبت به شرایطی که هست. یعنی کندل امروزش که 15 ساعت دیگه بسته میشه، 16 ساعت دیگه بسته میشه، کندل به نسبت مناسبیه. میشه در نظر گرفت که میتونه رو به بالا حرکت کنه. 100,000 تا هم هستیم تقریبا. کندل خوبه ولی کندل قبلیش به نسبت بد بودن، پس خیلی نمیشه دید آنچنانی گرفت. ولی تنکانسن داره کندل رو به بالا حرکت میده. کی جنسن با یه شیب خیلی زیادی داره سعی میکنه خودش رو به کندل برسونه. اسپن آ همراه، اسپن بی یکم فلت شده ولی میخواد همراهی کنه. خطوط 63 و 93 فلت شدن ولی فاصله خیلی زیاد نیست، میتونه همراهیش داشته باشه. اینجا که امنیت شده یکم چند تا کندل قرمز زده شده ولی خب نسبت کندل سبز بالاتر هنوز، این مثبت واسه ما. فاصله خطوط و تمامی اجزا به نسبت حالا حالت مساوی دارن، متوسطن. یکم دهانه اپ بزرگ شده که این قدرت روند کمتر میکنه واسه ما. اگه بخواد روند سودی باشه کوچیک‌تر بشه خب بهتره و همه چی برقراره. توی یک روزه ایدیکس هم میبینیم که با دهانه اپ کاملا برابری میکنه و این فشار رو کمتر نشون میده، فشار نزول نشون نمیده، فشار مساوی یا داره نشون میده. یعنی که فعلا بی تصمیمی هست. شنبه هم هستیم. اکثرا تو این مدت شنبه ها یا یک شنبه ها ما حرکتی رو داشتیم، پس نمیشه نسبت به قبل تصمیم گرفت. میتونیم این شنبه هم حرکتی رو داشته باشیم. اینم از روزانه. بریم 4 ساعته. شکل و شمایل چارت من دیروز بهتون گفتم اصلا خوب نیست و ایچیموکو باید شکل و اون اجزایی که داره درست حسابی باشه که تحلیل پذیر باشه. با مثلا یه دونه حرکتی که غیر انتظار باشه و حرکتی باشه که اصلا تو بازار سال تا ماه اتفاق میفته، شکل چارت به هم بریزه، خب تحلیل ایچیموکو هم سخت‌تر میشه. اما من تا جایی که میتونستم سعی کردم دیروز بهتون تحلیل بدم که جای مناسبی پیدا بکنید. اینجا ما یه دونه بنچمارک میدیدیم که اومده پر شده، پس نمیتونیم دیگه در نظرش بگیریم. شاید در آینده بخوایم لول پایین‌تر رو حساب کنیم. اینجا هم یه لولی باشه واسه ما که من با خط زردم نشونش دادم واسه شما. فعلا همچنان شکل چارت افتضاحه. من اگه بخوام کندلا رو کندل استیکم بکنم میبینیم که اصلا نسبت کندلا خیلی بده. اگه روند سعودی کندلا قرمز زیاده، اگه روند نزولی کندل سبز زیاده. یک روند سعودی یا داشتیم همونو برگشتیم یه شده خیلی زیادی یا زدیم. اینجا تنکانسن اصلا داره یه حرکتی میزنه که واقعا شاید تو سال زیر 10 بار این حرکت زده بشه. توی حالا بیت کوین خب استا و توکن های زیادی داریم ممکن تو ارزها از این حرکت رو زیاد بزنن، ولی من دارم بیت کوین ها واسهتون مثال میزنم که دارایی مهم و امن دیگه داره به حساب میاد. اینجا یه ابریه داریم که اصلا شکل نگرفته، میتونیم اینجا رو یه لول در نظر بگیریم. فعلا خود 4 ساعته واسه من تحلیل پذیر نیست، حرکتی ها نمیتونم ازش ببینم. میرم 2 ساعته. 2 ساعت هم همچنان همینطوره، یعنی یه جور همشکلی اجزا رو بین تنکانسن و اسپن آ میتونیم ببینیم. این فاصله که اینجا افتاده میتونه جذب کننده باشه و رو به بالا حرکتشون بده. باید دید جذبش میکنه یا نه. فعلا ما روی 99700 تا که من تحلیل میگیرم واسهتون داریم رنج میزنیم. بالای این حد هستیم، اومدیم ولی حالا زیرشیم. میتونیم در نظر بگیریم با گرفتن تایید ما لول بالاتر رو ببینیم روی بیت کوین. من بیام لول پیوت پوینت ها مشخص کنم واسه شما و بعد بریم یه ساعته ببینیم جهتی که میتونه بره امروز آیا میره یا نه، به چه سمتی میتونه باشه. خب ما یه دوره نوسانمون انقدر زیاد بود که لول های پیوت پوینت 4 هم میکشیدیم، الان حتی به لول پیوت پوینت 2 هم به سختی میرسیم. فعلا اینا لولایی که میتونیم در نظر بگیریم. این هم 2 و سومیش هم که این پایین دایره نوسانی ما چقدر بالا بوده که یه بار تا اونجا هم ما پیوت پوینتمون رو کشیده بودیم. میاد اینجا قرار میگیره. خاموش کنم. بریم 1 ساعته.
همشکلی اجزا رو توی تنکانسن و اسپن آ میتونیم ببینیم. اینجا بنچمارکم شکل دادن، من میتونم اینا بزرگتر کنم، از اینجا بگیرم تا این پایین، ولی فعلا همینا بیشتر دوست دارم. شاید یکم بزرگترش کردم مثلا تا اینجا بهتر باشه، ولی فعلا همین چیزی که هست مناسبه. ما توی کانال یه ساعتمون قرار داریم، کف کانالیم. با شکستش و پول بک واسه کسایی که دوست دارن نزول رو بگیرن میتونه موقعیت مناسبی باشه. واسه کسایی هم که دوست ندارن میتونن اصلا اقدام نکنن. من خودم تو این روند سودی دوست ندارم پوزیشن شورت یا باز کنم. پوزیشن لانگ بهتری میتونم بگیرم، ریسک ریوارد بهتری میتونم بگیرم. فعلا چارت یک ساعتش هم تحلیل پذیر نیست. کراس انجام شده، کراس نزولی بالای ابریم، دهان ابر خیلی کلفته، ابر صاف شده، 0 درجه است، روندی نشون نمیده. ایدیکس هم روند خاصی به من نشون نمیده. توی نیم ساعت یه ابر بزرگی داریم، 63 یه شیب خیلی رو به بالا گرفته، 93 جا مونده، یه گپ بزرگی شکل دادن. اسپن بی با یه شیب زیاد رو به بالا حرکت کرده، خب قدرت روند رو به شدت کم میکنه. کندلا وارد ابر شدن، کراس انجام شده، کی جنسن همراهی نمیکنه. من اینا دارم یک دونه دونه میگم که شما ترازو بندی کنید ببینید موقعیت ها میتونه واسهتون چجوری باشه. واسه شورت من توی نیم ساعته و 15 دقیقه اینجا میتونه خوب باشه واسه شورت. اگه دوست داشتید باز کنید تا مثلا این محدوده، این ناحیه. واسه لانگ بعد از اینجا من بذارم ببینم توی نیم ساعته چجوری میتونه باشه. نیم ساعتش هم خوبه. پس واسه شورت شما اگه بخواید اقدام بکنید، میگم من خودم اقدام نمیکنم، بعد از محدوده 98670 میتونه موقعیت خوبی باشه واسه کسایی که میخوان شورت باز کنن. واسه لانگ هم بعد از 1500 میتونه جای مناسبی باشه واسه اینکه موقعیت‌های لانگشون رو باز کنن. بریم دامیننس بیت کوین هم سریع نگاهی بندازیم ببینیم دامیننس بیت کوین چه جهتی ها میتونه ببینه، بخواد لانگ بشه شورت بشه. داره رنج میزنه، من انتظار رنج داشتم بعد از این حرکت ریزشی که داشت. اگه بخواد روند سودی ها واسه ما شکل بده باید رنج بزنه، حالت رنجش هم داره شکل میده. اینجاها بازی کنه رو به بالا بره، بازیشو کمتر کنه، اینجا بازی کنه رو به بالا بره. یه بازی کردن اینجا بالاخره هست تا زمانی که ابر بخواد بشکنه و حرکتی انجام بده. اگه نخواد بشکنه اینجا با شکستش ما میتونیم رو پایین موقعیتشو روی آلکونا بگیریم. فعلا چیزی که داره به ما نشون میده اینه که رنج ما نسبت به کندل 4 ساعته وقتی قرمز زده شد میتونیم تصمیم گیری رو بکنیم که روی آلکونا باز کنیم یا روی بیت کوین. کندلا کوچیک شدن، سایزشون دوجی شدن. 2 ساعتش هم بریم نگاه کنیم. رنج خب توی 2 ساعته قاعدتا کمتر شده، میشه موقعیت بهتری رو بهمون بده و زود هنگامتر بعد از شکست اینجاها میتونه حرکت سوریچه داشته باشه. حالا اونجا که ابر سبز بیاد اینجاها حرکتشو داشته باشه ما میتونیم موقعیتشو بگیم. پس فعلا خود آلکونا میتونن بهتر باشن چون کندلا حداقل قرمزه. این دامیننس بیت کوین. دامیننس تتر هم بخوام یه بررسی بکنید، توی دامیننس تتر هم حرکت نزولی ها میتونیم داشته باشیم، ولی خب شکل چارت نزول قوی رو به من نشون نمیده به خاطر این ظاهری که تنکانسن انجام داده و کی جنسن صاف شده. بعد از شکست اینجا نزول میتونم بگم، تا قبلش من ریزشو نمیتونم در نظر داشته باشم. بعد از همینجاها من حتی لولم میتونم بالاترم بیارم، اینجاها میتونم ریزش رو در نظر بگیرم. واسه لانگ هم بعد از همینجا که میشه 3.96 میتونم واسه لانگ اقدام بکنم. تحلیل که من واسهتون میذارم قطعا تحلیل نیست که سیگنال باشه. شما باید بسته به روحیه خودتون، بسته به حجم سرمایه خودتون، بسته به ستاپ ترید خودتون، استراتژی خودتون پوزیشنتون رو باز کنید. من فقط دارم با ایچیموکویی که به نظر من میتونه در کنار پرایس کامل ترین استراتژی باشه یه دید جدیدی رو بهتون میدم. آخر و تصمیم گیرنده شما هستید که پوزیشنتون رو باز میکنید یا میبندید. من فقط میخوام موقعیتایی رو واسهتون روی چارت بکشم و مثلا بهش اشاره کنم که ممکنه یه دیدی یا یه جرقه‌ای توی ذهن شما هم ایجاد کنه. امیدوارم تحلیل واسهتون مفید بوده باشه. اگر تحلیل خوشتون من حتما لایک کنید. اگه نظری انتقادی دارین میتونید تو کامنت واسه من بنویسین. میتونیم یه سری ویدیو درست کنیم از بررسی آلت کوینایی که مستعد پامپن توی این حالا بورانی که هست. اگه تعدادشون زیاد بود میگم در ویدیو، اگه نبود میتونم توی کانال تلگرام مثلا دونه دونه تک به تک واسهتون بررسی کنم. اگرم کلا تحلیل خوشتون نمیاد میتونین دیسلایک کنین. با سابسکرایب کردن کانال از من یه حمایت بسیار بزرگی کردین. امیدوارم روز خوبی پیش رو داشته باشید. موفق و پیروز باشید.